امروز داریم میریم به سمت روستای زیبای ازمیغان و کال جنی و چشمه مرتضی در طبس. از استان خراسان 700 کیلومتر فاصله داره. میرسیم اونجا تصاویر دیدنی رو میگیریم و شیر میکنیم برای شما. خب این ورودی روستای ازمیغانه، یه روستای در دل کویر. از روستای ازمیغان حدود 40 دقیقه پیاده روی داریم، میریم با هم ادامه‌شو ببینیم. شالیزاده برنج هست. البته ما برج 12 اومدیم و برج 1 و 2 محل شالیزاده مشخص میشه. نخلستان زیبا تو مسیر و این هم زیبایی مسیر به سمت آبشار ما داریم میریم. اینم فضای چشمه اینجا تخت عروس روستای ازمیغان. تخت عروس زیبایی مسیر رو